سلام. شاید سوالتون شده باشه که تو این خفن بازار ولایت بالاخره دولت شیخ فرید چه سیاستی داره؟ بالاخره چه غلطی میخواد بکنه؟ بریم ببینیم جریان چجوریاست. سیاست دولت هدایت بازار سرمایه و ارز در مسیر درسته. رئیس جمهور با حضور در مجمع عمومی سالانه بانک مرکزی جمهوری اسلامی ایران با بیان اینکه دولت با اتخاذ سیاست انضباطی در بازارها ثبات اقتصادی ایجاد کرده افزود متناسب با کاهش نرخ تورم باید سود پرداختی به سپرده‌گذاران بانکی منضبط شود. باید منضبط شود؟ اگه تو اهل منضبط کردن بودی این وضعیت قارشوش نظام رو منضبط میکردی. آخه کدوم بانک، کدوم بازار، کدوم ارز؟ مگه شما اقتصادی باقی گذاشتید که حالا میخواید منضبطش کنید؟ به جان خودم این مجمع سالانم یه چیزی تو مایه‌های همون همایش مبارزه با فساده. ما باید بتونیم این کاهش قدم به قدم تورم رو پیش ببریم، نه اینکه الان رسیدیم 18%، بعد شرایطی پیش بیاد آخر سال برسیم مثلا به 20% برگردیم. نباید برگردیم. بفرما. هیچی دیگه. بعد 1.5 سال کلید کردن و دادار و دودور اعتدالی تازه میگه ما نباید برگردیم. کجا برگردی؟ 35 ساله که ماشین اوراقی نظامتون رو دنده عقبه، بعد تازه میگی نباید برگردیم؟ آقا اینا که حرفای خبریت بود. اصل حرفت که هنوز تو تیویریش نیومده رو میخوام رو کنم. عده‌ای در 12 سال گذشته سنگی را به چاه انداختند. امروز عده‌ای به ما میگویند زود باشید و عده‌ای میگویند این کار را رها کنید، که ما به حرف هیچ کدام گوش نمیدهیم و آرام آرام و حساب شده کار خود را ادامه خواهیم داد، چون هم تناب و هم راه و هم زور بیرون آوردن این سنگ را از چاه داریم. اوه، همینطور آروم آروم مشت و کوبوندی تو فک ولی امر مسلمین جهان. اولا مطابق اون ضرب المثل معروف یه دیوونه‌ای سنگو تو چاه میندازه، نه عده‌ای. ثانیاً منظورت از اون دیوونه کیه؟ عنتری نژاده میگی؟ گذشته از همه اینا توصیه‌ام بهت اینه که طناب بیرون آوردن از چاه و ول کن. طناب تحریم دور گردن ولی فقیه و بچسب. برنامه‌ت برای اون چیه؟ آقای روحانی به فراهم شدن زمینه تعامل بانک‌های ایران با دیگر کشورها پس از مذاکرات هسته‌ای اشاره و بار دیگر تاکید کرد دولت ایران تلاش می‌کند تا هر چه سریعتر به موضوع تحریم‌های ظالمانه پایان دهد. بدبخت 1 سال تلاش کردی آخرش خوردی به خنسی تحریم که مگه کم زور زدی؟ مگه کم زانو زدی؟ مگه کم قرائت فار ذلیلانه اومدی؟ چی شد؟ کدوم تحریم کم شد؟ سیاست خارجی رو اصلاً بللش داغونه. یه برگ از داخلی ها رو کن ببینم چی تو چنتت داری. در طول 1.5 سال گذشته کار بزرگی در بخش اقتصادی، مالی و پولی انجام شده است که بانک مرکزی سهم بسزایی در سازماندهی این امر به عهده داشته است. آها، این شد یه چیزی. تو زمینه مالی و پولی الحق و بالانصاف سنگ تموم گذاشتی. در زمینه پولی یه نمونه از کارهای بزرگت قیمت دلار بود که شد 3490 تومان. در زمینه مالی هم یه نمونه خیلی کوچیک از اون کار بزرگتونو یکی از رؤوس لاریجانیا لو داد. ببین منظورت همین بود؟ در همین پرونده برخی از مدیران کل یکی از وزارتخونه ها در پارکینگ او وزارتخونه کیف پرپول قریب 1 میلیارد تومان رو گرفته بود. خب باش برخورد شد. نمیدونید چه وساطت هایی که میگفتن این آدم خوبیه، پول رو برای کار فرهنگی گرفته. این تازه مدیر کل یکی از وزارتخونه ها بوده. اصل کارهای بزرگو سپرده به بزرگتراش. جمع کن بابا شیخ بری، جمع کن کاسه کمچتو.
مجمع چیه؟ بانک چیه؟ جای این گندگویی صدای زلزله رو بسر. ارتش گرسنه ها تو راهن. وقتی سیل را بیفته خودتو، مجمعتو، بانکتو همه رو میدوزن به هم. زلزله رو بسوک. رقصای داغ و شفاف با آقای موشکار، با آقای موشکار.